بنده اینو خودم تجربه کردم، این تجربه بنده است. حالا نمیخواستم دیگه، حالا الان به ذهنم آمد، به زبانم آمد عرض بکنم. در سال 60 که اون حادثه کذایی برای بنده اتفاق افتاد در مسجد ابوذر، خب بیهوش شدم. بعد من رو بلند کرده بودن. من در حینی که من رو از تو مسجد می بردن به طرف ماشین 2 بار 3 بار به هوش آمدم و دوباره از هوش رفتم، تا بعد بالاخره یک سره بیهوش شدم. در این 2-3 باری که هی به هوش آمدم، 1 بار احساس کردم که لحظه آخر، یعنی کاملا احساس کردم که لحظه مرگه. ناگهان همه زندگی گذشته در مقابل چشمم مجسم شد. با خودم فکر کردم خب حالا چی داریم برای عرضه کردن؟ هر چی فکر کردم دیدم همش قابل مناقشه است. مبارزه کردیم، زندان رفتیم، کتک خوردیم، درس دادیم، زحمت کشیدیم. این چیزاییست که آدم به ذهنش میاد دیگه. در اون لحظه دیدم همه اینها رو میشه مناقشه کنن با من. در فلان قضیه ممکنه شما یه نیت غیر الهی مخلوط این نیت شده، هیچ از بین رفت. ناگهان احساس کردم که بین زمین و آسمان معلقم، مثل آدمی که اصلا به هیچ جا دستش بند نیست. خودم پروردگار، وضع من اینجوریه، میبینی دیگه، من هیچی ظاهرا هیچی نداره. اونطور که حساب میکنم میبینم هیچی دستم نیست. یه جوری مگر خودت رحم کنی. این حالت برای انسان پیش میاد. برای انسان. سعی کنیم از این موقعیت ها استفاده کنیم.